دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه کیک هویج فوق‌العاده خوش عطر و طعم رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. در ابتدا 2 عدد هویج رو پوست میکنیم و با قسمت ریز رنده شروع میکنیم به رنده کردن. مقدار هویجی که ما نیاز داریم 1 لیوانه، یعنی حالا بسته به کوچیکی و بزرگی هویجتون 1 یا 2 عدد هویج رو رنده می کنیم. بعد به اندازه 1 لیوان از هویج رنده شده برمی داریم. حالا بعد از اینکه هویج رو رنده کردیم به اندازه 1 لیوان از این هویج برمی داریم. حالا میذاریم کنار و شروع میکنیم به درست کردن مایه کیکمون که ما برای مایه کیکمون به 3 تا تخم مرغ نیاز داریم که داخل ظرفمون میریزیم. به اندازه 1 قاشق مرباخوری وانیل و 1 لیوان شکر رو به موادمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. این مرحله از کار رو باید تا جای ادامه بدیم که شکر کاملاً به خورد تخم مرغ بره و حالت کرم رنگ و خامه‌ای پیدا کنه. یعنی اصلاً عجله نکنیم و با حوصله این مرحله رو ادامه بدین که من برای اینکه شما عزیزان خسته نشین این مرحله از کار رو دور تند گذاشتم، ولی نتیجه کار رو بهتون آخر سر نشون میدم. حالا 1 لیوان شیر و نصف لیوان روغن مایه رو به موادمون اضافه میکنیم و یه دور کوچولو هم میزنیم. دو لیوان آرد و 2 قاشق مرباخوری پر بیکینگ پودر رو به موادمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. این مرحله از کار رو هم با حوصله انجام بدیم و بذارین تا کاملا آرد به خورد موادتون بره و حتی آردایی که به کنارگوشای ظرفتون چسبیده رو به کمک همزن به خورد مواد بدین و یه مایع صاف و یه دستی رو تهیه بکنین. حالا همزن رو میذاریم کنار و 1 لیوان هویج رو که رنده کرده بودیم به موادمون اضافه میکنیم و 1 قاشق غذاخوری پر پودر دارچین و 1 پیمانه گردوی خرد شده رو به موادمون اضافه میکنیم و با 1 قاشق به خورد موادمون میدیم. من از یه ماهیتابه به عنوان قالب استفاده کردم که ماهیتابه من سایز 30 هست که کفش رو کاغذ روغنی انداختم و بعد از اینکه مایع رو داخل ماهیتابه ریختیم در فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 45 دقیقه میذاریم تا کاملا بپزه. کیک هویج ما آماده است. فوق‌العاده خوش عطر و خوش طعم.
کیک هویج ما آماده شده که من با یک کمی گردو روش رو تزیین کردم. فوق‌العاده خوش عطر و خوش طعمه و به خاطر پودر دارچینی که داخلش هست عطر فوق‌العاده‌ای داره و همچنین اگه بچه‌ها از گردوی خرد شده داخل کیک خوششون نمیاد میتونین به جای گردوی خرد شده از پودر گردو استفاده کنین که همون طعم رو داره ولی زیر دندونشون نمیاد که اذیت بشن. حالا بافت کیک رو از نزدیک بهتون نشون میدم که چقدر عالی، نرم و خوشمزه است. یک کیک فوق‌العاده با عطر واقعاً عالی. حالا از نزدیک بهتون نشون میدم که بافت کیکمون چقدر خوب و عالی شده. امیدوارم که شما هم تهیه بکنین و از این کیک فوق‌العاده خوشمزه لذت ببرین. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع بکنین. ممنون، به امید دیدار. خدا نگهدارتون.